درود پارسی به تموم پارسی زبونا، خوش اومدید به چنل یزدان پناه و قافیه مومن. امیدوارم رو به راه باشین و مشی انرژی ها بیاد بالا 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 بالا. امشب اومدیم به دوران نقاهت، اون دورانی که یارو میگفت این مریضی تموم بشه کفی آسفالتا لیست میزنم، خر ماده را بهش رحم میکنم. آشغال تو وقت هم که تموم شده بودید تموم شده بود ریده بودی به خودو. ببینیم تو اون دوران چه خبری بوده تو فضای مجازی. خواستم همینه بگم بریم به کلیپ های دوران کرونا ویروس. لایک و کامنت سابسکرایب یادتون نره، اینستاگراممون هم میاد بالا، حتما حتما فالو داشته باشید. بزنیم بریم ببینیم کیا پاک سازی شدن. اینم نداریمش دیگه، این مرد نه؟ چرا؟ چلی باحالی بود. آره خدا بیامرزه به مرد. اگه مردم بزنگی گرم بنویسید، اگه عشق ماشین نبود شاید اصلا اینجا گبری نبود. سلامتی جوانایی که دل پیر دارن، سلامتی ماشین سوارایی که حکم سیر دارن، شیفتگان پرواز را میل خزیدن نیست. دلبرم هم ماشینمه دلبر، من عاشقتم، ولی تو چشم نگاه کن و بهم گل بده که منو نمیکش. تنها دلیل معروفیت اینا یک لحجه شون بود و نوع ساده گوییشون، یعنی تو نقش نرفته بودم. هیچ چیز میام مثلا خیلی اصلا تو نقش میرن یه خیلی ساده بودن، یه چیزی ها بیان کردن با لحجه شون. خیلی ها اصلا لحجه دارن ولی خب سعی میکنن که حس بشونن. اینم که آره دیگه به یه آتیش بکشی صحنه رو با دلبریا، خوشگلم باید برقصم، خوشگلم باید برقصم. قشنگ یادمه هیچی راجع به این خانم حرف نمیزد، فقط راجع به اون چادریا که اون پشت داشتن نگاه میکردن، تموم داشتن واسه به اون چادریا راجبشون حرف نمیزدن، ریدم و حرف زدن. فروردین 1391 شهریور 1398. نه همون اول تو جو این بود خب، ولی اون تمامش دیگه خسته شده بود، یه گفت مردم دیگه. اونایی که مراعات کردن گرفتن و اونایی هم که مثلا ترسیدن از این ویروس مردند، ولی خب مثلا یکی مثل من اصلا انگاه نه با رستورانه چیچی بود همینه واسه بگم کرونا بود مثلا، ما رفتیم رستوران یارو هیچی نیم داد دیگه، رفتیم با 1000 التماس به یارو، 2 پرس غذا گرفتیم رفتیم کفی خیابون با دست قاشق. یادش رفت همینجا بهت بگم بی‌ناموسی قاشق گذاشتی رو این لامت، بعد چی جوری بهمون داد؟ گفت بریم خدا میاره. ما رفتیم بعد طرف از تو رستوران از پلا اومد بالا، یه نگاه این برای اون وقت کرد ما رو صدا کرد، اینا رو داد دستم گفت بریم. قدغن بود یه پلوم میچردن، شب گشنگی داغون شدیم ما تو دوران کرونا، چیز نمیدادن. گاز بریمه یواش که داز بیاد، گاز بریمه من کامل اینو نهیده بودم. وای با دوران کلیپ های پارکی. قبلا میگفتن اونایی که رفیقاشون تو پارک کلیپ نمیسازن دو هیچ از بقیه جلوترن. از همه دوستان معذرت میخوام که دو هیچ از بقیه عقبتر بودین، چون اون موقع ما کلیپ های پارکی میساختیم. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام خانم حکمت،
روزت مبارک. خیلی دوست داشتم ولی پیشتون باشم. حالا این کرونای بدم که نمیره منم شما رو بغل کنم و لپاتونم بکشم. اینم عکستون. مثل این سگ هشری. لایک. خانم معلم دیرین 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 و دیرین خانم حکمت، من دیگه شما رو نمی بینم، من دیگه شما رو نمی بینم. عجب درویی بودیم به تو. چیه عجب ها نمی بود به سبو، چقدر این ترکونی به چه چرچیلی بود نما من شما کلیپ هایی واقعا سر این زدی. نه اصلا کلن اون موقع کلیپ کلیپ این سب کلیپ ها با تش حتما سیاسفید میکرد یه موزیک میذاشتی. اینا فکر کنم دیگه کلن این کلیپاشون اصلا گردن نمیگم یه همونش مزنوعیه. حروم زاده ببین چی بودی. یه سایل همه کشور رو دارن داشتن تو اون دوره کرونا و اینا معروف بودن. برداشت نانی خوشیشی. What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call a mental freeze. When the people talk too much, but that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. Hey, what you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call a mental freeze. When the people talk too much, but that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. فکر کنم یه ترکیه‌ای بود که یه همچین سبک اجرایی یا کلن اولی شروع رو کرد. نه نه چی بود؟ من خیلی من خیلی خیلی بیت باکسر هم میکنن این کارا ولی من خیلی سال پیش همون ولی خفیز. این سبشه ولی این آره، سبش اجرا را نه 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 من خیلی سال پیش دیده بودم. یه سیاپوسته تو مترو نشسته بود میزد و رپ میکرد و کارهای یه کار آرنبی بود داشت اجرا میکرد خیلی قشنگ. میخوای اگه میدونی تا بخونم باید بگو. نه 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 گفتم نمیتونی به جان باشی نمیتونی با هم باشی. این کجا هست؟ گفتم که در جریان باشی. اسی پلنگ بود. اسی پلنگ بازی خیلی معروف بود اون موقع با اکثری آدم های معروف. این رقص باسن رفته یه اصلا کارش همین بود همطوره از پشتم فقط. معتاد ها نمیگیرن. حالا شما معتادی؟ بله. چی گفتی نمیگیرن؟ این همه معتاد هیچ که نگرفته ما که نگرفته. حروم زاده الان تو چه صفحه وایس داری؟ کلیپ هایکی کسال دیگه. من میدونم. نه منطق نداشت کلیپ هایکیه. مهم یه صفحه بود که باشه. گل بود دخترها پسر خوشگلتره دخترها. هی نمیدونم گل زده بودن حالت طبیعی نبودن گل زده بودن این هشیش بنگ بلاگریا. حالا دفتم دیدم جربه رو میچوبه زمین یه جربه رو آتیش زده بودن جربه میره هار هار میخندیدن. اچه بیا پایین کسچه نگو سرمون درد گرفت بابا. بیا پایین بابا بیا پایین سرمون درد گرفت. یعنی بعد این ویدیو با هر کی می‌خواستیم حرف بزنیم بیا پایین بیا پایین. یه سریام یه شخصی گفت بیا پایین بچه بیا پایین. رفتم پایین و شرمنده خانواده شدم. خیلی خوب رفقا دمتون گرم چون ما همراه بودید. نگاه زیبا و اون چشمای خیلی خوشگلتون رو به ما دادید.
امیدوارم که لذت برده باشین و یاد و خاطره ای زنده شده باشه که یه سری یا پاک سازی شدن دیگه در جمعمون نیستن و شاید مثلا اطرافیانشون غمگین باشن، ولی خب شرمنده، ما خیلی خوشحالیم که نیستن. دوستان خیلی عزیزی از دست دادیم تو دوران کرونا و خیلی واقعا شرایط سختی بود. حتی به ما چه حال داد، من خیلی آره. دوست داشتم دوران کرونا. آره، منم خیلی. ولی خب از همینجا سکوت مطلق، همین دیگه، لایک و کامنت و سابسکرایب یاد نره. من زبونم میپیچه گل، هم دیگه این مشکل دیگه نمیتونم حلش کنم. بعد جالبش اینه، کور و کچل و کوتوله اومدن ریاکشن میرن، اما مسخره میکنن، میخندین دارن. شاد باشید و شاد زندگی کنین، چون زندگی شاد حق ماست و حق همه. تا ویدیوهای بعدی و شادی بعدی، بدرود پارسی.